از امام صادق علیه السلام اون ماهی که زمین را حمل میکند یک روز در دل خود گفت که بله زمین را با قوت خود حمل میکند و پروردگار عالم یک پشه کوچیک بر او فرستاد که بعد اون به خاطر اون صرفه کرد و زمین به خاطر اون فمکث بعد ذلك 40 یوما ما اون پایین افتاد. بعد از 40 روز او را دوباره اون ماهی را بلند کرد و هر وقتی که خداوند متعال میخواد در زمین زلزله بشود اون ماهی مثلا حرکتی میکند و استرابی پیدا میکند و زمین زلزله پیدا میکند. خب این ما با اجمال با سرعت نقل کردیم به خاطر اینکه میخوایم این را زود جواب بدیم و زیاد معطل نکنیم. جماعت عمریه این را بر ما اشکال کردن که ببینید شما کتاب کافی شما همچین خرافاتی دارند. خب این جماعت کافریه.